با سلام به هموطنان عزیز و بینندگان گرامی، برنامه ارتباط مستقیم این ساعت رو تقدیم حضورتون میکنیم. روز سه‌شنبه مصادف است با اول ماه می، روز جهانی کارگر. در شروع این برنامه درود میفرستیم به کارگران محروم و مبارز میهنمون که سال گذشته رو سال اعتراض و قیام در برابر رژیم سرکوبگر و چپاولگر آخوندی تبدیل کردند و ادامه اون رو تا همین امروز هم در گوشه و کنار میهنمون شاهدیم. در سال گذشته روزی نبود که فریاد اعتراض و اعتصاب کارگران به جان آمده از شهرهای مختلف میهنمون، از شمال تا جنوب و از شرق تا غرب بلند نباشه و البته در این میان اون چی که از رژیم آخوندی نصیب کارگران و زحمتکشان شد همچنان وعده و وعید و یا سرکوب و زندان بود و فقر و تیر روزی بیشتر برای کارگران به جان آمده همراه با خانواده هاشون. در آستانه روز جهانی کارگر بجاست نگاهی داشته باشیم به خواستها، مطالبات و اعتراضات کارگران و زحمتکشان میهنمون و ببینیم روندی که طی سال گذشته طی شده به چه سمتی هست. آیا کارگران در این رژیم خواسته هاشون پاسخ داده خواهد شد یا خیر و اینکه چرا؟ آیا وضعیت فاجعه باری که همکنون زحمتکشان میهنمون با اون دست به گریبان هستند جبری هست؟ یعنی به هر حال کارگران مجبورند که به قول معروف بسوزن و بسازن؟ آیا راه خلاصی از گردابی که همکنون میلیون ها هموطن ما در اون افتادند وجود داره؟ و اینکه پیام روز جهانی کارگر در امسال و در این شرایط ویژه برای زحمتکشان میهنمون چیه؟ در این برنامه تا جایی که زمان باشه این موضوع رو مورد بحث و گفتگو خواهیم داد، اما اجازه بدید که در شروع همین برنامه یادی بکنیم از کارگران جان باخته در فاجعه معدن آذرشهر گرگان که سال گذشته در چنین روزهایی، یعنی دقیقاً روز 13 اردیبهشت ماه صورت گرفت و شماری از کارگران معدن کار محروم میهنمون در جریان این حادثه جان خودشون رو از دست دادند و شمار بیشتری هم که مجروح شدند. دوستان عزیز با ما همراه باشید تا لحظاتی دیگه در این برنامه در خدمتتون خواهیم بود. دوستان عزیز در برنامه این هفته آقای عباس داوری مسئول کمیسیون کار شورای ملی مقاومت میهنمون مهمان ما هستند و همچنین در استودیو در خدمت آقای محمدعلی تویدی هستیم تا موضوع بحث این برنامه رو با مهمانان این هفته مطرح بکنیم و پاسخهای اونها رو بشنویم. آقای عباس داوری سلام میکنم خدمتون، خیلی خیلی خوشحالیم که به مناسبت روز جهانی کارگر در این برنامه در خدمت شما هستیم و میتونیم صدا و تصویر شما رو داشته باشیم. خیلی خوش آمدید. سلام میکنم خدمت برادر عزیزم حمید و فرید و همینطور سلام میکنم به بینندگان عزیز سیمای آزادی و درود میفرستم به کارگران شرافتمند و ستمدیده میهنمون و پیشاپیش عید جهانی کارگر را به کارگران میهنمون تبریک میگم و به اونها شادباش میگم و همینطور گرامی میداریم یاد 43 تن از معدنچیانی که در سال گذشته همچنان که شما گفتید در 13 اردیبهشت به دلیل سیاست‌های ضد کارگری این رژیم در واقع در معدن مدفون بودند. در خدمت شما هستیم و همینطور بینندگان عزیزتون. خیلی ممنونم آقای داوری از فرصتی که در اختیار ما قرار دادید. آقای تویدی سلام میکنم خدمت شما، خیلی خوش آمدید. سلام خدمت شما و خدمت بینندگان عزیز سیمای آزادی و سلام خاص به برادر بزرگوار و مجاهدم از بهترین مسئولان خودم کارگر انقلابی و مجاهد خلق، مجاهد بزرگوار عباس داوری. چقدر جای خوشبختیه که هم صحبت با ایشون هستیم در چنین روزی و بحث درباره وضعیت کارگران ایران، نیروی عمده و اصلی انقلاب در جامعه آخوندزده و ستمزده ما. درود بر شما و در خدمتتون هستیم. ممنونیم از شما آقای تویدی که در این برنامه شرکت کردید، این فرصت رو در اختیار ما
قرار دادید. خب دوستان اجازه بدید قبل از اینکه من سوال اول رو از آقای داوری بپرسم یادآوری بکنم مجددا که از طریق شبکه‌های اجتماعی ارتباط مستقیم با سیمای آزادی دوستانی که برنامه سیمای آزادی رو می‌بینن میتونن از این لحظه برنامه ارتباط مستقیم رو به طور زنده دریافت بکنن و با ما همراه باشن و از این طریق هم میتونن نکات، سوالات و نقطه نظرات خودشون رو به اطلاع ما برسونن. خب آقای داوری اگر اجازه بدید ما شروع بکنیم بحث و گفتگومون رو از مهمترین موضوعی که الان در جریان هست در واقع در ارتباط با کارگران، اون هم اعتراضاتی هستش که ما روزانه شاهد اون هستیم در شهرهای مختلف میهنمون. میخواستم خواهش کنیم مهمترین حرکت‌های اعتراضی کارگران در سال گذشته رو لطفاً برامون بگید که چی بوده و چه مطالباتی در رأس خواست‌های کارگران در این اعتراضات قرار داشته. بله چشم. ولی ابتدا من میخواستم به برادر فرید بگم که اینقدر ما را شرمنده نکنید. در پاسخ به سوال شما، واقعیتش اینه که تا اونجا که ما ثبت کردیم در سال گذشته بیش از 2000 حرکت کارگری اهم از اعتصابات، تظاهرات و همینطور اعتراضات وجود داشته. این اعتراضات و تظاهرات علاوه بر تعداد قیام‌هایی که وجود داشت، این فقط صرفا حرکت‌های کارگری است. در همین رابطه مهمترین حرکت‌هایی که وجود داشته اعتراض و راهپیمایی چند روزه کارگران کارخانه هپکو و کارخانه آذراب در عراق بود. در شهریور 96 تا اوایل مهر که با راهپیمایی در سطح شهر عراق و تجمع در محدوده سراح خمین، بستن مسیر راهن عراق قم و تجمع در کارخانه بود. اعتصاب مهم دیگر تجمع کارگران کلیه قسمت‌های شرکت کشت و صنعت نیشکر هفتبه بود، چون شرکت نیشکر هفتبه قسمت‌های مختلفی داره، از تولید داره، نیبرها دارن و همینطور کارگران دیگر وجود داره که در آذر ماه به مدت 7 روز همه کارگران اونجا اعتصاب کردن و کنترل مدیریت را به دست گرفتن. بعد هم اعتصاب و تجمع راهپیمایی 27 روزه کارگران گروه صنعتی ملی فولاد اهواز که در اسفند ماه بود و این 27 روز ادامه داشت. و یکی هم تجمع یک ماهه رانندگان شرکت واحد عضو پروژه سپیدار 2 و 3 در تهران، اونم در بهمن و اسفند ماه بود. اما سوال کرده که مطالبات کارگران چیه؟ به طور واقعی کارگران ما از حد اقل حقوق خودشون در واقع که پایمال شده توسط این رژیم مطالبه دارن. ببینید در همه قانون کارگری کشورهای مختلف و همینطور قانون خود رژیم، قانون کار خود رژیم، کارگر وقتی کار میکنه یا در پایان روز حقوقشو میدن یا هفتگی میدن یا 2 هفته یه بار میدن یا حد اکثر سر 1 ماه حقوق کارگر را میدن. یعنی وقتی کارگر کار کرده بایستی حقوقشو بگیره، دستمزدشو بگیره. اما در این رژیم منحوس و واقعا ضد بشری و ضد کارگری، اون چیزی که مهمه شما میبینید که تمام مطالبات کارگری، تظاهرات، همهشون نگاه بکنید از یه نقطه شروع میشه، اسمش معوقات هست. یعنی حقوقی که کارگر به اصطلاح کار کرده و اینها ضبط کردن، نمیدن پول حقوقی که به اصطلاح کارگران ما 6 ماه، 7 ماه، 10 ماه، گاهی اوقات 15 ماه کارگران ما کار میکنن ولی حقوق دریافت نمیکنن، در حالی که شما میدونید که وضعیت کشور از نظر به اصطلاح گرونی و همینطور تورمی که وجود داره و اصلا پولشون به جایی نمیرسه. وقتی کارگری 10 ماه حقوق نمیگیره، 1 سال حقوق نمیگیره، عیدیشون نمیگیره، سایر امتیازاتشون نمیگیره، همهشو به عنوان معوق، حقوق معوقه نگه میدارن، این یکی از مطالبات مهم کارگرانمون است. مطالبه دیگر عبارت از اخراج، یعنی کارگران ما امنیت شغلی ندارن،
زیرا چتر قانونی ندارن. به گفته خود این سردمداران وزارت کار، بیش از 93% کارگران ما کارگر قراردادی هستند، یعنی مشمول قانون کار نیستن، چتری بالا سرشون نیست، به سادگی اینا را میتونن اخراج بکنن. به خصوص که همچنان که میدونید مهمتر مؤسسات تولیدی و اقتصادی دست سپاه پاسداران و همینطور به اصطلاح ولی فقیه ارتجاع هست. یعنی اینها با حد اکثر فشار و استثمار از کارگران ما کار میکشن، اما وقتی به خواسته های خودشون کارگران میخوان دستمزدشون رو بگیرن، اینا را بلافاصله اخراج میکنن و همینطور که شاهد بودید سال گذشته کارگرانمون رو شلاق زدن، محکوم کردن. بنابراین وقتی میگید مطالبات کارگران چیه، ببینید از حد اقل ها اینا شروع میکنن، یعنی از مینیموم ها، یعنی کارگری که یک سال کار کرده ولی حقوقی دریافت نکرده، پیش عرض کنم خدمت شما خانوادهشون شرمنده است، خجالت میکشه و مهمتر از اون واقعا چیزی برای خوردن نداره. شما به قیافه کارگران ما نگاه بکنید، واقعا اصلا مثل پوست و استخون هستن، تنهای تکیده، همینطور بچه هاشون، همینطور عرض کنم خانوادهشون، چیزی برای اونا نمیتونن مثلا آماده بکنن ببرن. بنابراین وقتی صحبت از مطالبات میکنید، در رأس مطالبات کارگری اینا هستند. البته کارگران مطالبات زیاد دیگه ای دارن که بعد از این مهمتر مطالباتشون برمیگرده به تشکل‌های کارگری، که خمینی ملعون وقتی اومد سر کار همه تشکل‌های کارگری رو از بین برد، قانون کار رو از بین برد و تا زمانی که وجود داشت اصلا قانونی در ایران، قانون کاری در ایران وجود نداشت. بنابراین وقتی صحبت از مطالبات میکنیم، مطالبات کارگران میکنیم، میبینیم مطالبات کارگران ما برمیگرده انگاری که قرن 19 همه کارگران، عرض کنم اوائل اونم قرن 19 همه کشورهای اروپایی است. بیشترین کار را میکنن، در بدترین شرایط کار میکنن، ایمنی ندارن، تجهیزات ایمنی ندارن، همینطور که سال گذشته در همین روزها یعنی 13 اردیبهشت شاهد بودیم، کارگران مدفون میشن، توی دفن میشن، توی عرض کنم معادن، زیرا هیچ تجهیزات ایمنی و وسایل ایمنی که جزء ضرورت کار وجود نداره، همینطور به اصطلاح معدن منفجر میشه و ده ها کارگر زیر آوار میمونه. این فکر کنم به پاسخ سوال اول شما پاسخ داده باشه. بله خیلی متشکرم آقای داوری. در مورد موضوعاتی که صحبت کردید حتما در طول این برنامه در فرصتهایی که هست باز هم سوالاتی خدمت شما خواهم کرد. اجازه بدید تصاویر رو اشاره کردید به اعتراضات کارگران در سال گذشته، گوشه‌هایی از اون رو شما برشمردید. تصاویر کوتاهی رو در همین رابطه ببینیم و بعد باز در خدمتتون خواهیم بود و ادامه خواهیم داد بحث و گفتگو رو. بچه شرکت روغن نباتی حدود 3 ماه است که حقوق پرداخت نشده به ما. به این شرکت رسیده بخونه کارگر بدبختی هیچ که نداره بخواد دفاع بکنه. ما داره هر دو روز اصلا نون نخوریم، اصلا دو روز نون نمیخوریم.
پلیس زن و بچه گرفتار. روم نمیابرم شهرستان. همینجا وای میسم. چهار برج من اینجا هستم. از دست بیکاری، بدبختی و گرفتاری روم نمیابرم برم خانه. برم بگم چی؟ چی رو کردم؟ عزا عزاست! روز عزاست! زندگی فاریدت روح فداست! من دلم ولا پره. دلمون پره از این که بیکاریه. اعتصاب کارگران کیسان 6 ماه حقوق نگرفتن، 6 ماه. خب صحنه‌های کوتاهی بود از برخی از تظاهرات و اعتراضات کارگران به جان آمده میهنمون. آقای داوری اشاره کردن به اصطلاح قسمت‌هایی از همین اعتراضات در سال گذشته. میخوام از شما بپرسم که ویژگی اعتراضات دور اخیر کارگران ایران علیه رژیم آخوندی چی هست و به طور مشخص تأثیرات قیام مردم ایران روی این اعتراضات رو شما چطور می‌بینید؟ عرض کنم ویژگی اصلی رو در واقع باید همین تأثیر قیام، یعنی قسمت دوم سوالتون، ذکر کرد. همه البته تحولات و مسائل جاری در ایران بعد از قیام دیماه به دلیل عمق این تحول، به دلیل اهمیت این تحول و تأثیرات همه جانبه گذاشت رو صحنه سیاسی، رو صحنه اجتماعی، هیچ رویدادی رو در ایران الان بدون تأثیرپذیری از قیام نمیشه شناخت و نمیشه تعریف کرد. همه تأثیر گرفتن ازش، از مسائل سیاسی خود رژیم، از مسائل بین المللی رژیم، از هر معاملات اقتصادی رژیم، هر جا شو در نظر بگیریم تأثیر میپذیره از قیام دیماه. و به طریق اولا اعتراضات و تظاهرات کارگران. چرا به طریق اولا میگم؟ به خاطر اینکه قیام دیماه یک مشخصه بسیار برجسته داشت که از عمق به اصطلاح زحمتکشان، تهیدستان، محرومان جامعه نیروی پیشگام و پیشتازش بودند و تو صحنه حاضر شدند و تمامیت رژیم رو به چالش کشیدن و خیلی ها از ناظران بین المللی تا تحلیلگران داخلی، مثل اون محققی که در روزنامه لوموند چند روز بعد مقاله نوشته و خودش به ایران رفته بود، گفت این قیام اصلا قیام براش کمه، این یک انقلاب بسیار بزرگ اجتماعی تکان بسیار اساسی هست به دلیل همین نقش تهیدستان و کارگران. بنابراین اون چیزی که کارگران بعد از این قیام کرده اند و تظاهرات و اعتراضاتی که داشتن و خواهند داشت، ویژگی اصلیش تأثیرپذیری از همین قیام هست. من برای که یه خورده موضوع مادی‌تر و ملموس‌تر بشه، الان شما اشاره کردید در ابتدای صحبت، برادر عزیزمون عباس داوری گرامی داشتن یاد جان باختگان حادثه و فاجعه معدن آزادشهر گرگان رو که همین که دو روز دیگه سالگردش هست، من هم درود میفرستم، تسلیت میگم مجدد به خانواده هاشون و به روان پاک اینها جان باختگان کار و زحمت که در اون حادثه تلخ و فجیع و کم نظیر از بابت زمینه های مختلفش جان خودشون رو از دست دادن. حادثه بود که ایران رو تکون داد، از در سطح بین المللی هم تأثیراتی گذاشت. البته رژیم حسب المعمول با این موضوع هرگز با شفافیت برخورد نکرد و نمیتونه بکنه. از همون روز اول شروع کردن به لاپوشانی این
وزیر کار دولت روحانی که یک مهره امنیتی وزارت اطلاعات است از کهنه‌کار اونجا، این اومد گفتش که تمام کسانی که توی زیر آبار موندن جونشون از دست دادن، رقم 35 نفری هم گفت و میخواست به اصطلاح این ترتیب پرونده رو ببنده. بعد دیدیم رقم‌های دیگه در اومد، تا اول 40 نفر، بعد 8 تا جسد دیگه پیدا شد که آخرین رقم‌هایی که گفته بود 43، ولی صحبت از 50 نفر زیر آوار مونده، 70 نفر، 80 نفر هم میگفتن و میکردن. ولی خب خیلی صحنه‌ای بود که خود این کارگرانی که در همون روزها بالاخره چون دوربین‌ها زوم شده بود و صحنه خیلی تلخی بود و تکان دهنده بود، آخون روحانی هم مجبور شد خودش اونجا برسونه، همین وزیر کارش هم اونجا رفت که البته با اعتراض و فریادهای خشم کارگران روبرو شدن، ماشین روحانی رو با سنگ و اینا بهش حمله کردن. و خبرگزاری خارجی هم نوشته، من یادم اون موقع ای پی خبری داده بود، آسوشیتد پرس، که سنگ باران شد روحانی، برای بازارگرمی های تبلیغات انتخاباتیش رفته بود اونجا. بعد خود کارگرها که صحبت میکردن، الان برادرمون عباس داوری صحبت کردن، مثلا اینا میگفتن ما در عمق 1800 متری 2000 متری یکیشون میگفت کار میکنیم، 900 هزار تومن حقوق میگیریم، که همه حیرت کردن هر کی شنید. بعد ازشون میپرسیدن خب اعتراض نکردین؟ راجع به خود حادثه حتی کارگرا گفتن آقا ما یه هفته قبل در اینجا میگفتیم بوی گاز میاد، ولی کسی توجه نکرد، یعنی این حادثه کاملا قابل پیشگیری بود. بعد میگفتن خب چرا اعتراض نکردین، چرا کاری نکردین؟ میگفتن اعتراض کنیم اخراجمون میکنن. الان برادرمون توضیح میداد مسئله اخراج رو، این حقوق ها. و بعد هم اینو گفتن آقا حقوق ما به اندازه یک نهار ظهر وزیر دولت آخوندی نیست، حقوق یه ماهمون، که تازه همین حقوق هم که نمیدن. حالا این حادثه با این ابعاد، بعدش هم که دیگه اصلا ما نفهمیدیم الان چی شد، چی شد همین الان یک سال که گذشته، چه گذشت بر اونایی که مجروح شدن، مصدوم شدن، خانواده های اینا چی شدن، حقوقشون چی شد، تکلیف بازماندگانشون چی میشه. حالا از اینجا میخوام به بحثمون برگردم. ببینید این حادثه اون موقع در متن بازی و نمایش انتخابات رژیم اتفاق افتاده بود، یعنی اون چیزی که در صحنه سیاسی جامعه مطرح بود همون بازی جلاد و شیاد بود. طبعا این حادثه هم تأثیرات خودش رو در اونجا گذاشت، آخوند روحانی در اونجا مفتضح شد، بعد جنگ مثلا قدرت بین جلاد و شیاد بالا گرفت، عمل کرده ارتش آزادی بخش در تحریم انتخابات، شعار نه جلاد نه شیاد تأثیرات خودش رو گذاشت. حالا اون موقع دور دور این بازی های نه جلاد نشیاد و به اصطلاح از طرف مقاومت مردم و تحریم و از طرف رژیم هم دور دور این بازی های به قول خودشون اصولگرا و اصلاح طلب و اینا بود. الان در ایران قیامی اتفاق افتاده، قیامی اتفاق افتاده که پایان این ماجرا رو اعلام کرده. این قیام که اتفاق افتاده بر مبارزات و اعتراضات کارگران ما تأثیر بسیار تعیین کننده و اساسی داشته. به چه معنا؟ به این معنا که از یک طرف همچنان که برادرمون به حق و به درستی گفت که برگردونده سطح مطالبات و خواستای کارگری رو به قرن 19، به قبلش حتی، به موقعیت بعد از انقلاب صنعتی، یعنی رژیم قرون وسطایی که حاکم شده، اصلا مسئله رو برده به نان و سفره و اصلا هیچ حق بحث کارگری مطرح نیست به معنای بحث روز کارگری. ولی یهو ما در قیام مردم ایران شاهد یه انفجاری هستیم که سطح اعتراضات، سطح شعارها رو میرسونه به سطح سرنگونی رژیم. یعنی شما نگاه میکنید الان هم همین چند تا تصویری که شما محدود پخش کردید بسیار معنی داره. کارگر برای اعتراض به اخراج، اعتراض به معوقات بلند شده و میگه یا حجت ابن الحسن ریشه ظلمو بکن، این شعاره. یا شعار میده میگه که یک اختلاس کم بشه مشکل ما حل میشه. یا در قیام دیماه میگه
آخوندا حیا کنید، خامنه ای حیا کن، مملکت رو رها کن. اینا شعارهایی است که از متن تهی‌دستان جامعه بلند شده و نیروی پیشتازی که پیشقراولشون بوده، از کانون شورشی، از نیروهای پیشروی که خب همیشه مدافع حقوق کارگرها بودن، و شعار اصلاح طلب اصولگرا. دیگه تموم ماجرا، پاشین گورتون رو گم کنین از این مملکت. خب این میشه شعار کارگر، این میشه در شکل و محتوا روی این تظاهرات تأثیر گذاشته. شما نگاه کنید به تظاهراتی که بعد از قیام در همین مثلا صنعت فولاد اتفاق افتاد، به اعتراضاتی که میکردن، خواست ها میاد ارتقا میده. یعنی پاسخ اون سیر قهقرایی و سرکوب قرون وسطایی رو کارگر ایرانی با اطلاع سطح مبارزاتی خودش به چنین افق سیاسی بالایی ارتقا میده، دفن میکنه بازی اصلاح طلب اصولگرا که خودش دجال بازی آخوندی و بسیار مبتذله که نه ربطی داره به اصول، نه ربطی داره به اصلاحات، اینو تمهید و درست کرده. به همین دلیل الان استمرار این اعتراضات، خودتون به درستی گفتین، واقعا الان شما نگاه کنید به کارگرای کارخونه های ایران، کارخونه علارغم سرکوب، علارغم این سیاهکاری، علارغم این تبهکاری، علارغم این فشار، علارغم کشتن و تو زندان تحت عنوان خودکشی در زندان قیام آفرینان رو بیرون دادن و دستگیری های عجیبی غریب همین کارگران هفت تپه رو، چه بلایی سرشون آوردن. در مقابل اعتراضاتشون تو همین فروردین اومدن گفتن که اصلا تعطیل میکنی و خوابوندن تولید رو. یعنی پاسخهای اینجوری رژیم به اینا میده، ولی اینا دست بر نمیدارن، به اعتراضاتشون ادامه میدن. واقعا الان روزی نیست متاسفانه، با بستن تلگرام، با بستن تمام امکانات ارتباطی، با سرکوب وحشیانه پوشش لازم پیدا نمیکنه. یعنی دنیا نمیبینه اون چیزی که هست، ولی واقعا به قول یکی از این آخوندا که همین دیروز پیر روز گفته بودی آخوندی تو قم، میبودی یه همچین نامی داشت که گفته بود این جامعه ما، البته هشدار و انذار میداد که خلاصه کاری بکنین که هممون بین نریم، میگفت این جامعه ما مثل ساختمان پلاسکو آتش گرفته. آتش اگه دقیق یادم باشه این کلمات، آتش هایی نهفته در دلون جامعه ماست که اونچه که در دی ماه دیدیم تنها دودهایی بود که ازش برخواسته. خب این آتش کجاست؟ این در اعتراضات کارگراست، در اعتراضات زحمتکشانه، در اعتراضات کشاورزانه و به طور خاص کارگران متشکل و پیشرو ایران که خب سابقه تاریخشون در اعتراضات و در قیام‌ها همیشه افتخار آفرین بود. بله، خیلی متشکرم از توضیحاتون. شما اشاره کردین در صحبتاتون به فاجعه معدن آذرشهر گرگان و جان باختن شماری از هموطنان کارگرمون. تصاویر کوتاهی رو در همین رابطه در آستانه سالگرد این فاجعه با هم دیگه ببینیم و بعد باز هم در خدمتتون خواهیم بود. قرارداد سفید مده خواب تا دیرتر سلام دادی میگه فردا دیگه نیا. چرا دیر سلام دادی؟ در معدنی که با عمق 1800 متری کار میکردن که نه تهویه هوایی بود، نه کپسول اکسیژن مناسبی، نه بیمه‌ای، در این تونل هواسازی نبود، گاز سنج‌ها کامل نبوده و یا غیر فعال بوده است. قرارداد سفید امضا می‌کردن، حق اعتراض نداشتن که اگر اعتراض می‌داشتن اخراج می‌شدن. از هیچ گونه امکانات رفاهی خود و خانواده‌شان بهره‌ای نداشتن. امور مسئولیت قرار به من ندادن. چرا این دوال همه ارز دادن؟ برای چه ارز دادن؟ برای اون بچه دارن؟ خب قرآن الان بعدا در خانش اون بعدی میگه بابان کجایه، بابان کجایه؟ خدا در خانه مسئولی رو ببنده. به
دلیل ضعف مفرطی که امروز در وزارت رفاه و وزارت صنعت و معدن بابت ایمنی معادن هست، یک معدن زغالسنگ در کشور ایمنی نداره. کارگرای با 900 هزار تومان 1,000,000 تومان میرن اونجا، سه ماه سه ماه چهار ماه چهار ماه حقوقم نمیگیرن. اینا رو بعد چه کسی رسیدگی بکنه؟ در سمنا، در شاهرود، در کرمان، معدن همکار چه اتفاقی داره میفته؟ یک معدن شما مثال بزنید که ایمنی داشته باشه. این کارگرا با چه امیدی دارن صبح میرن داخل این معدن؟ خب دوستان عزیز، برنامه ارتباط مستقیم این هفته که ویژه روز جهانی کارگر هست رو ادامه میدیم. قبل از اینکه من سوال دیگه رو خدمت آقای داوری مطرح بکنم، اجازه بدید که صحبت‌های محسن از بلژیک رو بشنویم. سلام می‌کنم به محسن، خواهش می‌کنم بفرمایید. عرض سلام دارم خدمت شما و مهمانان گرامی شما. در روز شنبه به هر حال روز جهانی کارگره و مناسبتیه که یادی بشه از کارگرهای زحمتکش مملکت ما که در این شرایط سخت با اون توصیفی که دوستان ارائه کردن کار میکنن و میشه گفت که با توجه به این کار سخت و بدون هیچ گونه ایمنی و امنیتی که انجام میدن به شکلی حالت مثل بردهداری به رژیم با اینها رفتار میکنه. صحبت اینه که چه کار میشه کرد؟ این سندیکای های کارگری جهانی چه کار میتونن بکنن که واقعا فشار به این رژیم وارد کنن که به هر حال تجدید نظر بکنه یا حقوق کارگرها رو حداقل بده؟ کارگر کار میکنه ولی حقوقی دریافت نمیکنه، 6 ماه 1 سال اصلا غیر قابل تصور چنین شرایطی. و به چه شکل میشه انعکاس داد اینها رو در مجامع بین الملل، سندیکاها و جاهایی که لازمه؟ البته روز جهانی کارگر خوشبختانه ایرانیان آزاده من میبینم هر ساله میان و حضور دارن در روز جهانی کارگر در کشورهای مختلف با پلاکارد و آفیش و خواستهای کارگران و انعکاس میدن که به هر حال کارگران تو چنین وضعیتی کار میکنن، کار میکنن، ایمنی ندارن، حقوق ندارن، اخراج میشن، واقعا نمیتونن پاسخگوی زن و بچه‌شون و خانواده‌شون باشن و یه چنین وضعیتی. ولی اینکه بحث اصلی اینه که چه کار اساسی تری میشه کرد که یه جورایی فشار از طریق سندیکاها بیاد و این رژیم رو تحت فشار قرار بدن که به هر حال پاسخ خوب باشه در مقابل عملی که انجام میده، در مقابل این بردهداری که داره انجام میده در قرن 21 پاسخ خوب باشه. بله، سپاسگزارم از شما. از تلویزیون دنبال میکنم. بله، درود بر شما محسن عزیز، خیلی ممنونیم از تماستون. آقای داوری، اگر شما نکته‌ای دارین در مورد صحبت‌های محسن خواهش می‌کنم بفرمایید، وگرنه من سوالی رو خدمت شما مطرح بکنم. من
سلام میکنم به محسن عزیز و حرفایی که و نکاتی که گفت بسیار جالب و درسته و واقعا مثلا در هیچ جای واحدهای کارگری، واحدهای خدماتی اصلا چیزی به نام ایمنی وجود نداره. آخه در تمام قوانین هست، مثلا بیماری‌های ناشی از کار، عرض کنم حوادث ناشی از کار، اینا ترم‌های مشخصی است که اینا را تعریف کردن و برای تو کشور ما هیچی نیست و آخوندها همه چیز را، همه قوانین و ضوابط را از بین بردن به نفع چپاول خودشون. در خدمتتون هستیم برای سوال بعدی. بله، عرض به حضورتون، الان آقای توحیدی در مورد اعتراضات و ویژگی های اعتراضات کارگران توضیح دادند، شما هم که برشمردید. من میخوام برگردیم به وضعیت کارگران و یک نگاه کلی هم داشته باشیم به در واقع اون چی که زمینه ساز این اعتراضات شده، اعتراضات کارگران در میهنمون شده. اونم به طور خاص در دورانی هست که آخوند روحانی اومده روی کار، یعنی در 5 سال گذشته. ارزیابی شما چیه از این وضعیت؟ بله، ابتدای توضیح بدم در رابطه با 5 سالی که گفتی. البته 5 سال نبایستی به نام خود روحانی مهر بشه، بلکه تمامی رژیم از جمله در رأسش ولی فقیه ارتجا، عرض کنم مقصر و جنایتکار علیه کارگران هست. ولی چون به قول آخوند شیاد خاتمی این رئیس جمهورها تدارکاتچی هست، ما از تدارکاتچی میخواییم حرف بزنیم. ببینید، اگر خلاصه بخواییم بگم، کارگران و زحمتکشان ایران در 5 سال گذشته در واقع 3 برابر اینا فقیرتر شدند. چرا؟ روزی که همین روحانی اومد سر کار، دلار رسمی قیمتش در بانک مرکزی 1226 تومان بود به نوشته خبرگزاری مهر در 2 اردیبهشت 93. ولی همچنان که میدونید در 20 فروردین جهانگیری که معاون روحانی اعلام کرد که قیمت رسمی دلار که تکنرخ احنام کرد 4200. یعنی وقتی اینا را مقایسه میکنیم میبینیم که 3 برابر قدرت خرید تومان در همین چند سال پایین رفته، یعنی به 1/3 قیمت قبلیش رسیده. این از اینش. اگه خاطرتون باشه خود روحانی چند روز پیش که گفت می رفتیم با گرفتاری فراوان اسکناس تهیه می کردیم، می گذاشتیم توی هواپیما، هواپیما را بیمه می کردیم، می آوردیم فرودگاه، عده ماشین مسلح و غیر مسلح و اینها می بردیم، این ارز را می آوردیم و بانک مرکزی صبح تا چند تا گونی می دادیم به چند نفر کارمند، این دلار را می ریختن توی گونی، می بردن می دادن صرافی ها، ارز خوبهایش می رفت تو پاکت و می رفت جای دیگر. ببینید، این آماده می کنه ارزایی که به اصطلاح به کشور باید بیاد و چرخه تولید را به چرخونه و برای مردم ما به چیز می کنه، خودش میره میگه که به پاکت های دیگه میره. پاکت های دیگه مشخصه، از همون حرف های این رئیس حزب شیطان را همه شنیدن که گفت که همه چیزمون از ایران میاد. بعد در مورد بشار اسد هم شنیدیم که نماینده آمریکا در شورای امنیت گفت که حداقل سالانه 6 میلیارد دلار به بشار اسد میره. ببینید، پولا اینجوری از بین میره، به مردم ما هیچی نمیرسه. علاوه بر اون، در ضمن بنا به نوشته روزنامه‌های رژیم، در واقع خود روحانی در سال 93 از فروش ارز 913 میلیارد تومان درآمد کسب کرده بود. یعنی اینا با این پولا بازی میکنن و عرض کنم این درآمدی که روحانی و دولت روحانی یا آخوندها همهشون اینا کسب میکنن، از چی کسب میکنن؟ از دسترنج کارگرانمون.
علاوه بر اون میزان نقدینگی بر اساس اعلامی که رئیس بانک مرکزی رسماً اعلام کرده بود در آذر 91 430 هزار میلیارد تومان بود و باز هم در آذر سال گذشته یعنی 96 اعلام کردند 1445 هزار میلیارد تومان عرض کنم هزینه ببخشید نقدینگی، یعنی بیش از 3 برابر نقدینگی ایجاد شده که تمام این نقدینگی ها علیه زحمتکشان و فقرا هست. بدهی های دولت هم که اصلا واقعا یک چیزای سرسام‌آور، خود این طیبنیا وزیر امور اقتصادی و دارایی روحانی گفته بود که بدهی دولت 700 هزار میلیارد تومنه که 300 هزار میلیارد تومنه فقط در زمان عرض کنم همین روحانی بوده. وقتی به اینا نگاه میکنیم، وقتی به دستمزد نگاه میکنیم، مثلا امروز 4 تا تشکل کارگری در ایران اطلاعیه دادن، گفتن که خط فقر یا اینکه برای اینکه بتونیم با خط فقر مقابله بکنیم حداقل دستمزد بایستی 5 میلیون تومان باشه. اینا امروز تو اطلاعیه‌شون اعلام کرد. اما شده چقدر؟ 1,113,000. یعنی واقعا 1/4 به 1/4 به اصطلاح مبلغی که یک خانوار 4 نفره مطابق قوانین بین‌المللی و مطابق قانون سازمان بین‌المللی کار باید معیشت داشته باشه به 1/4، یعنی تقریبا حدود 7 روز یا 8 روز در بهترین صورت در واقع کارگر میتونه با این حداقل دستمزد عرض کنم امرار معاش بکنه. بنابراین فقر به نقطه‌ای رسیده، از یک طرف اشرافیت به بالاترین نقطه رسیده. شما مثلا به این گور خمینی نگاه بکنید، واقعا اینو مقایسه بکنه با بالاترین قصرهایی که در دنیا هست، اصلا قابل مقایسه نیست. در قصرهایی که خود این آخوندها میسازن، نمیدونم وانهایی درست میکنن، گرداب داره توش، بعد از اون طرف گورخواب داریم، از اون طرف بچه های کارتون خواب داریم، بچه های کار داریم که در خیابونها توی زباله ها، همچنان که چند روز پیش سیمای آزادی نشون داد، عرض کنم تو زباله ها میگردن و اما اقسام بیماری ها و عرض کنم خدمت شما آزارها و رنجها را اینا میبینیم و زنان را هم که میبینیم، جامعه را میبینیم، کولبرهامون را میبینیم. اصلا کولبره ببینید، در دیروز آمار داد خود رژیم، حدود 80,000 کولبر اونا آمار دادن وجود داره که وقتی به اونا نگاه میکنیم برخی از اونا فارغ التحصیل هستن، میرن کولبری میکنن اما هیچی پیدا نمی کنن. روی این حساب می بینیم که الان فرض کنیم به شهرهای مرزی در کردستان نگاه بکنیم، بانه را نگاه بکنیم، الان 15 روزه در اعتصاب مردم، همه جا را نگاه بکنیم. پس اونقدر چپاول، اونقدر استثمار شدیده که همه اینها زمین ساز این قیام ها و زمین ساز این اعتصاب هاست. آخه چی جوریه مثلا کارگر برای چی بیاد باید اعتصاب بکنه؟ برای چی بیاد تو خیابون ها شعار بده جز اینکه مینیمم حقوق خودشو میخواد؟ این رژیم اونقدر چپاول میکنه، اونقدر چپاول کرده که به قول محسن آرمین که از همون نظریه پردازان به اصطلاح اصلاح طلب بکنه، آقا جون این که اومدن خیابون که اصلا مال اصلاح طلبا نبودن که، اینا افرادی بودن که 70 شهر را در 70 شهر اون گفت، در حالی که آمار 142 شهره، این قیام ها ادامه داشت و گفت اونهایی که در قیام شرکت نکردن معنی تأیید رژیم نیست، به معنی اینه که نیومدن به قیام ولی دلشون میخواد تو قیام باشه. خب بنابراین چپاول واقعا اصلا نجومیه، در دنیا بی نظیره. چپاولی که در رژیم آخوندی وجود داره در دنیا اصلا
وجود نداره. شما مثلا به آمار سازمان‌های بین‌المللی نگاه بکنید، همیشه رشد، عرض کنم خدمت شما، تولید ناخالص ملی که معمولاً منفی نشون میده. خود جدول درآمد را نگاه بکنیم، معمولاً در قعره. وقتی اینجوری هست، پس اینها یک چیزی را زمینه میسازن. زمینه همون قیامه، چون همه میبینن، همه کارگران به چشم خودشون میبینن. اون کسی، تنها کسی و تنها طرفی که باعث بدبختی اینها، باعث اینکه بچه‌هاشون گرسنه بمونن، باعث اینکه بچه‌هاشون برن معتاد بشن، باعث اینکه بچه‌شون اصلا درس نخونن، تو خیابون‌ها برن کار بکنن، همینا رو وقتی می‌بینه، وقتی می‌بینه بچه‌ش به جای اینکه بره درس بخونه، به جای اینکه بره رشد بکنه، بره میره دنبال کار در 8 سالگی 9 سالگی، آخه این به چه روزی می‌افته؟ اونچنان خشم سراپایش رو می‌گیره که می‌بینیم علی‌رغم این همه عرض کنم نیروهای نمیدونم انتظامی و نیروهای پاسداران و لباس شخصی ها و اینا، علی‌رغم همه اینا میبینیم که کارگران ما، زحمتکشان ما قیام میکنن، اعتراض میکنن. و شما ببینید روزی نیست در هیچ به اصطلاح شهرهای مختلف ایران اعتراضی نباشه. همچنان که الان شما اهواز را نشون میداده که اوائل همین سال بود، ببینید بعد از قیام دیگه تمام تظاهرات رنگ و جوهره قیامی داره. جوهره قیامی داره، جوهره یعنی سرنگونی داره. اینو رژیم خودش ساخته، با چپاول‌های خودش، با استثمارهای شدیدی که در تاریخ بی‌نظیره، اینا رو خودش ساخت. بله، خیلی ممنون برادر امان از توضیحاتی که دادید. تصاویر کوتاهی رو ببینیم، بعد صحبت‌های هموطنمون صدیقه از هلند رو که همراه اون هستند رو میشنویم و باز در خدمتتون خواهیم بود. سلام میکنیم به خواهرمون صدیقه از هلند، خواهش میکنم بفرمایید. سلام خدمت شما آقای رفیعی، با مهمانای عزیزتون آقای داوری و آقای توحیدی. خسته نباشید. همونطور که توی برنامه توضیح دادین، کارگرها تو ایران به بدترین شکل تو شرایط خیلی بد کاری استثمار میشن، صاحب دستمزد خودشون نیستن، حق اعتراض ندارن، حتی میترسن اعتراض بکنن چون اخراج میشن. و واقعا شرایطشون آدم وقتی نگاه میکنه واقعا وحشتناکه. میان تو خیابون اعتراض میکنن، باز دستگیر میشن. سوال من اینجا اینه که بالاخره این کارگرا چی کار میتونن بکنن که بتونن وضعیت خودشون رو تغییر بدن؟ بله شما... بله این بود، سوالم بود. خیلی متشکرم از شما، از تماستون. شما اگر درود بر شما. اتفاقا سوال اصلی هم همین هست، خیلی سوال به جایی است. هموطنی هم که قبلا تماس گرفتن از دیگه اشتباه نکنم از بلژیک بودن، بله،
همین سوال رو مطرح کردن در یک قسمتی از صحبتشون. ببینید در ایران امروز به دلیل همین ویژگی‌هایی که الان برادرمون عباس داوری به خوبی توضیح دادن که در هیچ جای دنیا نظیر نداره، یک حرفی هست که هم به اصطلاح مبارزان سیاسی نیروهای انقلابی میزنن و هم دشمن میزنه. هیچ حرکت صنفی یعنی مطالبه صنفی در ایران نمیتونه شکل بگیره الا اینکه بلافاصله سیاسی میشه. دشمن اینو به چه صورت میگه؟ میگه اینا هر جا جمع میشن، همین دیروز این حالا پری روسیایت آخوند دوری نجف آبادی که وزیر اطلاعات بوده و الانم امام جمعه خامنه‌ای در عراق هست، یه زمانی هم تو شهر ری بود و یکی از زمانی از همین کارچاخکنای قوه قضاییه و به اصطلاح دستگاه سرکوب خلص آخوندی بود، اومده بود یه جایی حالا منبری به شکلی گفته بود که آقا شعار، تظاهرات، اعتراضات اولا به ضرر نظامه، ثانیاً مجاهدین رو امیدوار میکنه، بنابراین این کار رو نباید کرد. یعنی اصلا میگه شعار، تظاهرات، هر شعاری، حتی نمیگه چه شعاری و اینا. یا حتی من یادم هست یک زمانی یه محقق خارجی بود، شاید اگه اشتباه نکنم روسی بود، گفته بود که هر جا که از حقوق بشر صحبت میشه در مورد ایران این میشه سیاسی. ببینید این یک واقعیتی رو بیان میکنه که پاسخ میده به همین سوالی که الان پرسیدن، چیکار کنه کارگر، چیکار کنه دانشجویی که اولین حقوق صنفی خودشو میخواد، میخواد خرافات گوش نکنه، یاد نگیره، علم یاد بگیره، کارگری که حقوقشو میخواد بگیره. کارگرایی که حقوقشون رو میخوان بگیرن الان ما نشون دادیم تظاهرات و اعتراضاتشون. در همین نیشکر هفت تپه چند وقت پیش یک کارگر با 27 سال سابقه کار خودش رو در کانال آب به اصطلاح با خودکشی به زندگی خودش خاتمه داد. قبل از اون چند وقت پیش در کامیاران یک کارگر جاده سازی بود، نمیدونم کارگری بود برای شهرداری کار میکرد، اون هم در شعلای آتش. در اهواز یادم هست شاید 2 سال پیش بود که من همیشه میدیدم تصاویر یک کارگری رو که از این کارگران کارکنان شهرداری بود در همین اعتراضات و اینایی که مطالبه حقوق عقب افتاده خودشو نو میخواستن، وقتی که طاقتش تاق شد خودسوزی کرد و همینطور پشت در هم شاهد هستیم. همین دیروز باز خبر بود از سرپل زهاب که قبل اونجا مشکل زلزله زدگان و اینها هست. ببینید برای برون رفت، برای شکستن این حلقه باید متشکل شد، باید از هیچ مطالبه صنفی فروگذار نکرد، ولی در این حال باید به مطالبات سیاسی، به کانونهای شورشی، به قیام به اعتراض علیه تمامیت این رژیم دست زد. واقعا باید به این فکر کرد. این بحث پیوند دادن مطالبات صنفی با مطالبات سیاسی و شورشی و انقلابی یک فرمول کلیشه‌ای نیست، یک واقعیت این نیست در ایران. الان هم می‌بینیم همین الان باز شما یه شعار، یک تظاهرات صنفی کارگری پخش کردین که در محیط کارگری برای مطالبه کارگری حرف اینه که زیر بار ستم نمی‌کنم زندگی، این آهنگ‌ها و تنین‌های شعارهای انقلاب بهمن ماه 57 که ما می‌دیدیم. بنابراین اگه من بخوام به این سوال جواب بدم، یک، هرگز نباید دست از مطالبات برداشت. این تاکتیک و روش رژیمه که سر میدونه، وعده وعید میده، گول میزنه، فریب میده، طول میده و نمیتونه چیزی رو تأمین کنه، نه میخواد و نه میتونه. حالا در ادامه بس اگر فرصتی شد توضیح خواهم داد تا چه کار کنه؟ تا کارگر رو وادار کنه که دیگه
نیاد، یه فایده نداره. یا به اون باید مطالبات رو پیگیری کرد. دو، باید متشکل شد، باید جمعی دنبال مطالبه خواست، نه مطالبات رو فراخوند. سه، مطالبات رو در عین اینکه این مطالبات رو میخوایم، باید به خواسته سیاسی، به رفتن آخوندها، به اینکه گورشون رو گم کنن، از مملکت ما پیوند داد. به کانونهای شورشی باید پیوست، باید در همون کارخونه کانون شورشی تشکیل داد. این رو من فقط برای یک انقلاب و یا قیامی که مثلا مطالبه و خواست مردمی و خواست مقاومت سازمان یافته است نمیگم. برای احقاق این حقوق هیچ راهی جز این نیست، راهی نیست الا اینکه ما این استمرار، تشکل و ارتقاء مبارزات به سطح سیاسی ضروری خودش که الگوش در دیماه تمام دنیا دید، تمام جامعه ایران دید که میشه و میتوان و باید به قول خواهر مریم این مسیر رو در پیش گرفت. بله، خیلی متشکرم از توضیحاتتون. انشالله که خواهران صدیقه پاسخ سوالی رو که مطرح کردند گرفته باشن. قبل از اینکه تماس بعدی رو وصل بکنیم یک پیام هست من بخونم. آقای داوری خطاب به شما هم نوشتن. نعمت از تبریز کارگر شهرداری است که از طریق تلگرام ارتباط مستقیم این پیام رو دادن. نوشتن سلام به آقای داوری بزرگوار، یا شاسین خوش گلدی. متاسفانه به دلیل مشکلاتی که در جریان هستید نتونستم به برنامه‌تون زنگ بزنم و فقط خواستم از شما که خودتون هم کارگر بودید و هم یکی از مجاهدان خطه ستارخان هستید سلامی عرض کرده باشم. بنده خودم کارگر در شهرداری هستم و وضعیت فلاکتباری دارم و همیشه دنبال یک لقمه نان بخور و نمیر برای منزل هستم. خدا شاهد یک دقیقه خوش به خاطر نحسی و دزدی و فاسد بودن این آخوندهای حرام لقمه نداریم. تنها دعامون به درگاه خدا اینه که این حکومت لجن و دزد از بین بره و ریشهشون از زمین کنده بشه. بنده با برخی دوستانم در قیام هم شرکت کرده و باز هم مترصد فرصت هستیم که علیه ظالمان و ستم کنندگان خامنه ای و دار و دستش اعتراض و هر جور میشه حرکتی بکنیم. خوشگلدی، نوکر شما و همه مجاهدان، به خصوص مجاهدان نسل ستارخان هستم. این پیام نعمت بود از تبریز کارگر شهرداری. شما بفرمایید اگه نکته‌ای دارید. صدایشون بسته؟ صدای شما رو آقای داوری ما نداریم. ما تنها نیستید که یک دقیقه. ببخشید آقای داوری، معذرت میخوام. صداتون رو از ابتدا نداشتی میشه نداریم. خواهش بکنم. همه زحمت کشان و کارگران همین هستن و همچنان که خودت اشاره کرده بود که در آقای داوری معذرت میخوام. خیلی بلانم قبل از صحبتاتون رو پیام شما برادرمون توحیدی توضیح داد که من متاسفانه سوال محسن را به دلیل قطع و وصل شدن خط خوب نشنیده بودم و عذر میخوام از محسن که سوالش اصلا متوجه نشدم که بتونم جواب بدم و الان برادر فرید به بهترین صورت وقتی پاسخ خواهر صدیقه را داد پاسخ محسنم بود. همینطور که ایشون گفتن اینا را باید تداوم داد، یعنی مطالبات خودمون را باید تداوم بدیم، اینا را بایستی گره بزنیم با همون خواستهای سیاسیمون که بالاترین خواست سیاسی عبارت است از سرنگونی این رژیم و همچنان که خودت گفتی در همه جا، در همه قیام ها، در همه اعتراضات باید این را فریاد زد. سنم قربان اولم، الله سنه ساختاسن. بله، خیلی متشکرم. یک سوال کوتاه بکنم آقای تویدی. شما الان در صحبتتون اشاره کردین برای اینکه این بحث قبلیتون تکمیل بشه، گفتین که رژیم نمیخواد و نمیتونه بله
پاسخ بده، چون به هر حال یکی از معضلات اصلی رژیم همین اعتراضات و تظاهراتی که تو خیابون‌ها ما شاهدش هستیم، و اتفاقا برای وضعیتی که رژیم داره خیلی خوبه که اگر بتونه پاسخ بده چرا جواب نمیده.